عزیزان، دفعه پیش ما از دکتر هوان یاد گرفتیم که توی وزن کم کردن اگه ما چیزای شکری بخوریم، چیزایی که مصنوعی باشه، دایتی باشه، رژیمی، وزنمون میره بالا، و اگه چیزای پرچربی خوب بخوریم وزنمون میره پایین. چربی های مفید اگر بخوریم وزنتون میاد پایین. خیلی ها فکر کنن که نه، هرچی چربی بخورن چاق، مثلا میگن آووکادو من نمیخورم وای چاق میشم مثلا. درسته. یا روغن زیتون کمتر میخورم چاق میشم. در صورتی که چیزی که اضافه وزن میاره چربی خوب نیست. مثلا چیزایی که سرخ شده اونا که خوب نیست اصلا. اصلا. ولی بیشتر کربوهیدراتی که یا کربوهیدرات ها هستن که اضافه وزن میارن، یا چیزای قندی، یا مثلا چیزای نشاسته مثل نون، برنج، سیب زمینی، پاستا و غیره. بله. اینا هستش که معمولا، ولی خب مردم متاسفانه اون اطلاعات اشتباه بهشون داده میشه و تمام چربی ها رو قطع میکنن. این نه تنها وزنشون رو کم نمیکنه، برای سلامتشون هم خیلی مضره. حالا به ما بگین چه چیزای دیگه ای هست؟ یکی دیگه از کارهایی که میکنن اینه که نمیخورن غذا. درست. استارو میکنن خودشون. بله. به خودشون گرسنگی میدن، فکر میکنن که اگر نخورن بله. پس لاغر میشن. در اصل این باز یک اشتباه خیلی بزرگه. مثلا آشنا اینطوری دارن، گوش بدین. خب اسمشون رو بگین اونجا بنویسیم دونه دونه. آره. ولی واقعا خیلی مهمه که چندین وعده غذا در روز بخورن تا اینکه فقط یک وعده بخورن، که مثلا یه دفعه بشینن آره. گرسنه آره. مثلا شام بخورن. دقیقاً. خیلی ها این کارو میکنن، مثلا بله. هیچی نمیخورن و خب میشینن یه دفعه بله. غذا. خیلی ها سر کارن، سرشون شلوغ نمیرسن و همین خودش میتونه باز باعث اضافه وزن زیاد بشه. و چرا؟ خب ببین، وقتی که ما غذا میخوریم، مثلا فرض کن از صبح تا حالا ما غذا نخوردیم، بله. بعد یه دفعه میشیم غذا میخوریم، درست. سلولای ما خیلی باهوشن و با هم در ارتباط هم کامیونیکیت میکنن. بعد میشینن فکر میکنن، میگن خب الان این غذا رو به ما رسون، احتمالا این بابا دیگه تا فردا شب به ما غذا نمیده. پس ما چیکار کنیم؟ یه دیفنس مکانیزمه، یک حالت سیستم دفاعی بدنه که ما رو میخواد محافظت کنه. بله. چیکار میکنه؟ چون ببین هر عکس العملی که از بدن انسان رخ میده برای ما بد نیست، برای ما خوبه، یا میخواد ما رو آگاه کنه، یا توجهمون رو بگیره، یا میخواد دفاع کنه از یه چیزی مثل تب، یا میخواد ما رو محافظت کنه از یه چیزایی مثلا تورم، التهاب، اینفلمیشن و غیره. اون موقع هم سلولا میگن خب حالا که اینجور شد، پس ما تمام این مواد رو تبدیل میکنیم به چربی و ذخیرهش میکنیم. اوه ذخیره میدونی یعنی چی؟ ذخیره نمیدونم، ولی ترکیب کردن به چربی خیلی بده. آره ذخیره یعنی استورش میکنیم. اینم خیلی بده. آره. خب بعد چی میشه؟ اینا همینجور میمونه لایه لایه. درسته. بعد خب دوباره دفعه بعد که دوباره میخوره باز میگه خب باز ما اینا رو، وقت چی میشه؟ متابولیزم چی میشه؟ یواش میشه، سلو میشه، آهسته میشه. آفرین. دیدین من درست گفتم. خب حالا فرض کن تون تون غذا بخور، یعنی وعده های زیادتر بخور، مثلا به جای روزی وعده روزی 4 وعده یا 5 وعده کوچیک بخوریم. بله. البته غذای درست. بله. غذای درست، نه اینکه همش مثلا جانک بخوری 5 وعده 6 وعده جانک بخور. غذای درست بخوریم. بعد سلولا چی میگن؟ میگن اه خب الان غذا رو به ما داد، همش داره به ما غذا، زود باش اینو بسوزونیم. چیکار میکنه؟ به سوخت ساز میندازه. متابولیزم میره بالا. متابولیزم میره بالا. متابولیزم که میره بالا چی میشه؟ میسوزونه. وزنمون میاد پایین. آفرین. پس هر چی بیشتر وعده غذامون بیشتر باشه. البته میگم نوع غذا هم خیلی مهمه که ما چی بخوریم. خیلی از اشخاص که من باهاشون مواجه میشم، یکی از مهمترین قدمایی که بعد انجام بدن که نشاستجات و مواد قندی و کربوهیدرات اینا رو بعد خیلی خیلی کم کنم، اونم نوع درستش رو بخورم. بله تو فرهنگ ما ایرانی ها خیلی برنج، پلو، برنج، نون، صبونه، من خیلی دوست داریم بشیریم نون بخورم. نون من که سعی میکنم کم نون بخورم، نون و برنج و سیب زمینی و پاستا و این چیزا، ولی میدونم که خیلی علاقه دارم. برای من مهمونی ها همیشه نون و برنج. یکی هم حالا صحبت مهمونی کردی، معمولا مهمونی هم که میریم به ساعت چند شام میدن؟ 11 تازه میشه. بله. تازه میشه یه فست چلو کباب و یه نمیدونم قرمه سبزی و اینا حساب میکنه. این هم یکی از اشتباه دی خورده. آره به خاطر اینکه متابولیسم دیگه اون موقعی که بدن دیگه آره بعد بخوابه، بعد دیگه از ساعت 10 شب به بعد بدن داره پاکسازی میکنه. کبد داره کار میکنه. ما ساعت چند دیگه شاممون رو تموم کرده باشیم؟ بستگی به خیلی چیزا داره. ولی دیگه مثلا مثلا اگه تابستون باشه هوا بیشتر روشن باشه در روز میتونی یکم دیرتر هم بخوریم. بله. زمستون ها معمولا بهتر، هرچی نزدیکتر به غروب آفتاب باشه بهتر. بله.
حالا یک ساعت دو ساعت هم طرف شد اشکال نداره، ولی من بعضی رو میشناسم ساعت مثلا 12 تازه میشینن یه شام حسابی مفصل میخورن. خب این زیاد چیز سالمی نیست. حالا ما همه باید سب کنیم تا تابستون اگه میتونیم. تابستون دیگه داره، تابستون میاد دیگه. آره تابستون داره میاد دیگه. دکتر ما چقدر امروز از شما یاد گرفتیم. مرسی از این اینفورمیشن. فارسیتون هم داره کم کم قوی‌تر و بهتر میشه. نه بهتر شده. بعد تا دفعه دیگه بتونیم این بحث رو باز کنیم بیشتر. مرسی از شما و مرسی از شما. مرسی از شما.